سلام، وقت همگی به خیر. من زیاد پرحرفی نمی کنم، آمدم خدمت شما که یک بخشی رو از بوستان سعدی رو برای شما بخوانم. در باب چهارم سعدی شعری دارد در باب تواضع، که حکایت اون دانشمندی است که به مجلس قاضی می رود. مستقیم شعر رو میخوانم. جای بسیار زیبایی دارد، زبان بسیار شیوایی است مثل بقیه شعرهای سعدی و واقعا احتیاج به گفتن ندارد، چون شعر خیلی واقعا شیوایی بود. چند روز است من درگیر اینم، یکی از دوستان برای من این شعر رو خوند یا اشاره به جایش کرد و من چندین مرتبه تو این روزهای گذشته این شعر رو با خودم زمزمه کردم، گفتم برای شما هم بخوانم و شما رو هم در این لذت شریک کنم. فقیهی کهن جامه تنگ دست در ایوان قاضی به صف بر نشست. نگه کرد قاضی در او تیز تیز، معرف گرفت آستینش که خیز. ندانی که برتر مقام تو نیست، فروتر نشین یا برو یا بایست. نه هر کس سزاوار باشد به صدر، کرامت به جاه است و منزل به قدر. دگر ره چه حاجت ببیند کست، دگر ره چه حاجت ببیند کست، همین شرم ساری عقوبت بست. به عزت هر آن کو فروتر نشست، به خاری نیفتد ز بالا و پست. به جای بزرگان دلیری مکن، چو سرپنجه ات نیست شیری مکن. چو دید آن خردمند درویش رنگ، که بنشست و برخاست بختش به جنگ. چو آتش برآورد بیچاره دود، فروتر نشست از مقامی که بود. فقیهان طریق جدل ساختند، لم و لان و سلم در انداختند. گشادند بر هم در فتنه باز، به لاو و نعم کرده گردن دراز. تو گفتی خروسان و شاطر به جنگ، فتادند در هم به منقار و چنگ. یکی بی خود از خشمناکی چو مست، یکی بر زمین میزند هر دو دست. فتادند در عقده پیچ پیچ، که در حل آن ره نبردند هیچ. کهن جامه در صف آخرترین، به غرش در آمد چو شیر عرین. بگفته سنا دید شرع رسول، به ابلاغ تنزیل و فقه و اصول. دلائل قوی باید و معنوی، نرگهای گردن به حجت قوی. مرا نیز چوگان لعب است و گوی، بگفتند اگر نیکدانی بگوی. به کلک فصاحت بیانی که داشت، به دلها چون نقش نگین برنگاشت. سر از کوی صورت به معنی کشید، قلم بر سر حرف دعوی کشید. بگفتندش از هر کنار آفرین، که بر عقل و طبعت هزار آفرین. سمند سخن تا به جایی براند، که قاضی چو خر در وحل باز ماند. برون آمد از تاق و دستار خیش، به اکرام و لطفش فرستاد پیش. که هیات قدر تو نشناختم، به شکر قدومت نپرداختم. دریغ آیدم با چنین مایه‌ای، که بینم تو را در چنین پایه ای. معرف به دلداری آمد برش، که دستار قاضی نهد بر سرش. به دست و زبان منع کردش که دور، منه بر سرم پای بند غرور. که فردا شود بر کهن میزران، به دستار 50 گزم سرگران. چو مولام خوانند و صدر کبیر، نمایند مردم به چشمم حقیر. تفاوت کند هرگز آب زلال، گرش کوزه زرین بود یا سفال. خرد بایدن در سر مرد و مغز، نباید مرا چون تو دستار نقص. کس از سربزرگی نباشد به چیز، کدو سربزرگ است و بی مغز نیز. میفراز گردن به دستار و ریش، که دستار پنبست و سبلت حشیش. به صورت کسانی که مردم وشند، چو صورت همان به که دم در کشند. به قدر هنر جست باید محل، بلندی و نحسی مکن چون زحل.
نی بوریا را بلندی نکوست که خاصیت نیشکر خود دروست. بدین عقل و همت نخانم کست، وگر می رود صد غلام از پست. چه خوش گفت خرمهره ای در گلی، چو برداشتش پر طمع جاهلی. مرا کس نخواهد خریدن به هیچ، به دیوانگی در حریرم مپیچ. خبزدو همان قدر دارد که هست، وگر در میان شقایق نشست. نه منعم به مال از کسی بهتر است، خرر جل اطلس بپوشد خر است. بدین شیوه مرد سخنگوی چوست، به آب سخن کینه از دل بشوست. دل آزرده را سخت باشد سخن، چو خصمت بیفتاد سستی مکن. چو دستت رسد مغز دشمن برار، که فرصت فروش وید از دل غبار. چنان ماند قاضی به جورش اسیر، که گفت نهازا لیوم اسیر. به دندان گزید از تعجب یدین، بماندش درو دیده چون فرقدین. وز آنجا جوان روی همت بتافت، برون رفت و بازش نشان کس نیافت. غریب از بزرگان مجلس بخواست، که گویی چون این شوخ چشم از کجاست. نقیب از پیش رفت و هر سو دوید، که مردی بدین نعت و صورت که دید. یکی گفت از این نوع شیرین نفس، در این شهر سعدی شناسیم و بس. بران صد هزار آفرین کین بگفت، حق تلخ بین تا چه شیرین بگفت. وقت همگی خوش، سال نو میلادیتون هم مبارک.